سلام علیکم، به سینماچی خوش اومدین. تو این ویدیو میخوام درباره فیلمی صحبت بکنم که وقتی اکران شد از طرف منتقدین و مخاطبین هو شد. پایین‌ترین نمره‌ها رو گرفت و به یک شکست تجاری بزرگ توی کارنامه فیلمساز تبدیل شد. فیلم سرچشمه ساخته دارن آرونوفسکی. اما در ادامه باید اینو بگم که آرونوفسکی درباره این فیلم گفته که من همچنان افتخار میکنم که این فیلم رو ساختم. خوشحالم که این فیلم رو ساختم. این فیلم شبیه به یک مکعب روبیکه که هر کسی ممکنه یک جوری بتونه این فیلم رو حل بکنه. اما نکته مهم اینه که وقتی حل شد همه اونایی که تونستن این روبیک رو حل بکنن به یک پاسخ میرسن. و توی این ویدیو میخوام درباره اون پاسخی که آرونوفسکی ازش حرف میزنه صحبت بکنم. بیاین قبلش راجع به این صحبت بکنیم. آرونوفسکی چطوری فیلم میسازه؟ معمولا داستانهای آرونوفسکی درباره یک آدمیه که یک وسوسه فکری داره، یک سوال ذهنی داره، یک جوشش درونی داره و به دنبال پیدا کردن یک پاسخی در دنیا برای اون وسوسه، اون فکر، اون هوسه. یه چیزی درون یک آدمی وجود داره و به دنبال اینه که بتونه اون رو حل بکنه. توی مرثیه برای یک رویا این رو میبینیم، توی بلک سوان میبینیم، توی نوح میبینیم، توی همین نهنگ اخیراً دیدیم، یکی پارسال بود فکر میکنم، میبینیم. و جالبش اینجاست وقتی شخصیت‌های داستان‌های آرونوفسکی به پاسخی که به دنبالش بودن میرسن که از دست میدن، که شکست میخورن، که ناموفق میشن، اما به پاسخ میرسن. بیاین اینجوری تعبیرش بکنیم که آرونوفسکی فکر میکنه رسیدن به پاسخ اون سوالی که تمام زندگی ما رو در بر گرفته میارزه به از دست دادن همه چیز و میارزه به حس شکست، میارزه به حتی رسیدن به مرگ. فقط رسیدن به پاسخی که انگار ما برای اون به دنیا آمده. شخصیتاش همچین داستانهایی رو دارن روایت میکنن. توی این فیلم هم اون پرسش یا اون وسوسه فکری که وجود داره شکست دادن مرگ، تعریف مرگ و زندگی. این که چطور ما میتونیم با رسیدن به یک ماده خیالی، به یک درخت زندگی، به یک عصاره‌ای که توی یک رویا وجود داره، بتونیم مرگ رو از بین ببریم و زندگی رو ابدی بکنیم. یه مفهوم جالبی راجع به زمان وجود داره. اونم اینه که ما تنها چیزی که در زمان داریم یک لحظه است. هر لحظه که میگذره گذشته است و دیگه وجود نداره و هر لحظه‌ای که نیومده آینده است و هنوز وجود نداره. وقتی از لحاظ حتی علمی به این نگاه میکنیم شاید انگار همواره همه چیز در یک لحظه داره اتفاق میفته. همه چیز در آن واحد داره اتفاق میفته، چون گذشته‌ای که وجود نداره دیگه، آینده‌ای هم وجود نداره. پس لحظه به لحظه جهان داره پیش میره و فقط یک چیز وجود داره، یک زمان وجود داره. بتونه دارویی رو پیدا بکنه برای نجات دادن همسرش، برای نجات دادن عشقش. و از طرف دیگه اون همسر اتفاقا خیلی راحت با این مسئله کنار اومده و پذیرفته مرگ رو. این مبدأ داستانه. فیلم 3 اپیزود داستانی در واقع داره، 3 فضای داستانی داره که به واسطه زمان از هم جدا میشن. منتها چیزی که میشه به وضوح پیدا کرد اینه که نه، فیلم یک خط داستانی داره، یک زمان داستانی داره. و اون چیزی که ما از گذشته و آینده میبینیم در واقع به نوعی اتفاقاتیه که توی خاطرات و رویاهای آدم‌ها حضور داره. در واقع آرونوفسکی اومده توی این فیلم خاطرات رو با مقیاس زمانی گذشته به ما نشون میده و رویاها رو با مقیاس زمانی آینده. پس ما فقط توی یک زمان هستیم، توی یک زمانی که یک مرد برای نجات دادن عشقش از مرگ یه چیزی رو داره از دست میده.
فیلم سرچشمه پر از نمادگراییه، پر از اسطوره شناسیه، مثل درخت که یکی از اون نمادهایی که در طول تاریخ در تقریبا همه جای جهان به یک شکل نماد زندگیه. یونگ درباره درخت میگه که درخت بسیار شبیه به زندگی انسانه و مهمترین درسی که میشه از نگاه کردن به درخت گرفت اینه که شاخه‌هاش و برگ‌هاش تا جایی به نور نزدیک میشن که ریشه‌هاش در عمق تاریکی فرو برن. یعنی یک درخت به همون اندازه‌ای که میتونه رشد بکنه و به سمت نور حرکت کنه باید به سمت تاریکی حرکت کرده باشه، باید عمق تاریکی رو چشیده باشه تا بتونه به سمت نور نزدیک بشه. این تصویریه که انسان در طول تاریخ از درخت داشته و اون رو تعبیر میکنه به خودش. به شکل‌های مختلف درخت شبیه به انسانه. یکی از اونها چرخه زندگی درخت هاست. اینکه درخت از خاک به وجود میاد و انسان به خاک سپرده میشه. از دل خاک رشد میکنه، میوه میده، از میوه‌هاش و از برگ‌هاش پرندگان و موجودات زنده تغذیه میکنن، اونها به سراسر جهان سفر میکنن و باز اونها میمیرن، به دل خاک میرن و این چرخه همچنان ادامه داره. پس فیلم یک هسته اصلی داستانی داره برای اینکه کل فیلم رو متوجه بشیم و اونم اینه که یه مردی به اسم تامی، همسرش که عزیزترین آدم زندگیش و عشقش به نام لیزا داره از دست میده و به دنبال اینه که یک جوری این رو نجات بده، اما انقدر به دنبال نجات دادن لیزا از مرگه که زندگی رو از دست میده. زنده واقعیه. در واقع گفتیم که این دو زمانی که توی فیلم داره نشون داده میشه، گذشته و آینده، به نوعی خاطرات و رویاهایی هستن که توی ذهن تامی وجود دارن. تامی در هر 3 قسمت به دنبال یک درختیه که بتونه جاودانگی رو به وسیله اون تجربه بکنه یا به عشقش تقدیم بکنه و توی هر دو ما میبینیم که به نوعی به اون درخت زندگی میرسه، اما تنها جایی که نمیتونه به درخت زندگی برسه، تنها جایی که نمیتونه نجات بده همسرش لیزا رو در زمان حاله. همه چیز رو در حال از دست میده، اما ممکنه در خاطراتش یا در رویاهاش به اون چیزهایی که میخواد برسه. از دست دادن لحظه حال یعنی از دست دادن زندگی. فلسفه کلی که میخواد فیلم بگه همینه. اون پاسخی که گفتیم اون روبیک وقتی حل بشه بهش میرسیم همینه. برای رسیدن به جاودانگی باید در لحظه حال زندگی کرد. فقط در لحظه حال شما میتونید جاودانه زندگی بکنید. فلسفه‌ای که لیزا بهش رسیده. لیزا به این رسیده که زندگی پر از لحظات خوب و بده و بزرگترین مسئله اینه که هر دوی این لحظات از بین میرن. نه لحظات خوب ماندنیان، نه لحظات بد ماندنیان و این یک چرخه است، باز شبیه به چرخه همون درخت، چرخه از بین رفتن لحظه های خوب و بد. و ما اگر درگیر این از دست دادن باشیم، اگر وحشت این از دست دادن رو داشته باشیم، در واقع زندگی رو از دست دادیم و لحظه‌ای میتونیم به اون جاودانگی زندگی برسیم که زندگی نه رازی داره نه سری داره. زندگی خیلی ساده است، خیلی انتخاب یک لحظه است، مثل همون لحظه‌ای که لیزا میاد به تامی میگه بیا بریم با هم بیرون برف بازی و تامی برای اینکه بخواد به آینده برسه، برای اینکه بخواد زندگی رو در آینده نگه داره، بتونه زنده نگه داره عشقش رو، اون لحظه رو از دست میده و دیگه فایده نداره اگر در رویاها هم بخواد به اون آرزوهاش برسه یا در گذشته و خاطراتش بخواد به اون درخت زندگی برسه. اون لحظه رو از دست داده و بزرگترین حسرت همینه که نتونی توی اون لحظه زندگی بکنی. چیزی که کاملا میگم انگار دغدغه اصلی آرنوفسکیه. چطور توی لحظه زندگی کنیم؟ چطور به این باور برسیم که توی لحظه زندگی کردن به نوع جاودانگی ماه، به نوعی پذیرش اینه که واقعا زندگی همینه. توی نهنگ هم همین حسرت تو دل اون مرد بود که چطور با همسرش و دخترش در لحظه زندگی نکرد. طبیعتاً توی جهان مدرن خیلی از ما آدم‌ها
بیشتر زندگیمون رو یا در رویاها داریم زندگی میکنیم یا در خاطراتمون و همین باعث میشه که اون زندگی واقعی لحظه رو از دست بدیم. این دغدغه اصلی آرنوفسکیه و اون پاسخیه که این فیلم به دنبالشه و آرنوفسکی میگه اگر از هر مسیری برید به همین پاسخ میرسید. پیشنهاد میکنم در یک شرایطی که آمادگی تماشای یک همچین فیلمی رو داری این فیلم رو تماشا بکنید، یا اگر دیدید که خب چه بهتر. فیلمی نیست که خیلی بشه همیشه و در همه شرایط و با همه نشست و تماشاش کرد. به هر حال فیلمیه که یه خورده خط داستانی متفاوتی داره، اما فکر میکنم ذهنتون رو به پرسش واداره و از این لحاظ جذاب باشه. شما هم نظرتون رو بنویسید درباره فیلم سرچشمه و اینکه دوست دارید بیشتر راجع به چه فیلم هایی صحبت بکنید. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. فعلا خداحافظ.